دادو ایت یک چیزی آوردیم که خوب این فقط در بین یک ظرف با دارونش داره کار داره شیرین و ترش داره و بسیار و خون فایده داره او خاطری را آوردم انرژی بگی کس نیستون تو مرا ببریدن و از نفیرم مرد و زن نالیدن سینه خواهم شرح از فراق تا بگویم شرح درد اشتیاق من بر جمعیتی نالان شدم جفت بدحالان و خوشحالان شدم شب اول چله بزرگ زمستانی، شب زایش مهر یا شب یلدا یکی از آیین‌های بسیار باستانی و کهن مردمان آریایی و باشندگان فلات آریانا است که برگزاری آن ریشه در دوره‌های پیش از تاریخ سرزمینمان دارد. خوشبختانه امسال شب نخست چله را در حال گرامی می‌داریم که از سوی سازمان آموزشی علمی و فرهنگی سازمان ملل یا یونسکو در 70مین نشست کمیته بین دولتی حفاظت از میراث فرهنگی ناملموس که در مراکش برگزار شده بود به عنوان میراث فرهنگی ناملموس دو کشور هم فرهنگ و همسایه افغانستان و جمهوری اسلامی ایران رسما ثبت گردید و این 19مین میراث فرهنگی مشترک میان افغانستان و ایران است که در فهرست این سازمان جهانی به ثبت میرسد. البته صرف نظر از اینکه میراث‌های مشترک ثبت شده، صرف نظر از این میراث‌های مشترک فرهنگی ثبت شده همین 19 مورد، کشورهای افغانستان و ایران مشترکات فرهنگی و تاریخی بیشمار دارند که تقسیم ناپذیرند و مایه مباهات و افتخار مردمان هر دو کشور. نگاشته‌های علمی و آفریده‌های فرهنگی و ادبی بزرگان مشترک پیشین ما بخش بزرگ از میراث‌های علمی و فرهنگی جهان بشریت را تشکیل می‌دهند. تقریباً 7 دهه می شود که به طور رسمی در افغانستان این روز تجلیل میشه و یک جای خوشی و ابراز خوشی است که امسال در یونسکو هم این روز به حیث به نام میراث فرهنگی افغانستان و ایران مشترکاً ثبت شده که این در تاریخ افغانستان یا در فرهنگ افغانستان یک کار خیلی نیک است. این برنامه ها به خاطر جوانان جور شده و به خاطر فرهنگان که بین خود جمع شوند و شعر بخوانند و چیزی که با هم داشته باشند به شما به خوانش بگیرند. در حال اونها هم بودن آیینی داشتن، اسلام اومده الحمدلله همه رو به راه راست هدایت کنه، از کجروی ها جلوگیری بکنه و از فساد و بیراهی ها و خرافه ها پرهیزشون بده، برحذر بداره و به راه راست و مستقیم، راه دین مبین اسلام هدایتشون کنه. ما داریم در آموزه های مختلف که هر روزی که در آن معصیت نشود، معصیت خداوند صورت نگیرد، آن روز عید است. پس عید رو درسته که بسیار مقدس، بزرگ اعیاد مذهبی و اسلامی ما، عید قربان، عید سعید قربان و عید سعید فطر
که عید ماه مبارک رمضان هست بسیار بزرگ و با شأن و منزلت هست، اما بسیاری از روزها میتونه برای مسلمان ها روزهای خوب و به یاد ماندنی باشه. شب نخست چله زمستانی مانند همه جشن‌های کهن آریایی یک مناسبت نجومی و یک گردش فصلی است. این شب پایان پاییز و شب آغاز فصل زمستان و درازترین شب‌های سال است. مردم افغانستان و از جمله مردم بلخ بامی از همان کهن‌ترین روزگاران تا امروز شب نخست چله بزرگ زمستانی را با آیین‌ها و رسم‌ها و رواج‌های ویژه گرامی می‌دارند. در این شب دراز سال تمام اعضای خانواده‌ها به نزد بزرگان خانواده خود جمع میشوند و این شب را در گرد دسترخوان رنگین یلدایی با هم می‌نشینند و یک جا با هم غذا صرف می‌کنند و انار و تربوز و میوه‌های تازه فصلی دیگر و خشکبار و آجیل می‌خورند، با هم قصه می‌کنند و کتاب می‌خوانند. یعنی شب چله شب نشینی خانوادگی و گردهمایی دوستانه و جشن تحکیم پایه‌های مهر و عطوفت و دوستی و روابط نیک باهمی و همدلی میان مردمان ماست. کتابخوانی در شب یلدا خود به تنهایی میتواند یک فرهنگ ارزشمند باشد. برنامه امروزی ما شما یک برنامه تفریحی به خاطر جمع کردن جوانان، فرهنگیان و ملت مسکنگزین یا مقیم در بلخ. ما میخوایم که چنین بهانه ها و چنین روزها را تجلیل بکنیم تا فرهنگ‌های مشترک یا روی ادبیات و روی بعضی کفا بحث صورت بگیره که تا مردم ما با هم جمع شود، اما اتفاق و اتحاد همدلی که دارن با هم همیشه داشته باشند. برنامه امروزی کدام برنامه سابقه دینی و مذهبی ندارد. صرف ما از لحاظ فرهنگی چون ما اداره اطلاعات فرهنگ میراثدار یا به حساب حافظ میراث‌های فرهنگی ملموس و غیر ملموس است. بنابراین روزهای فرهنگی یا چنین برنامه‌هایی که ما تجدید می‌کنیم ریشه فرهنگی در تاریخ افغانستان دارد و ریشه چندین هزار ساله دارد. شب چله ما شما شاهد هستیم که همه ساله به طور غیر رسمی در تمام خانواده‌ها تجلیل میشه و گرامی داشت میشود. شب خوبی بود، شب یادماندنی بود که شاعرها آمده بود و شعر سرودن و ما هم از گفته‌هاشان از شعرهاشان فیض بردیم و شعرهای مختلف بود درباره میهن، درباره شب یلدا. ما هم از گفته‌هاشان از شعرهاشان فیض بردیم و واقعا شب یادماندنی بود. الرحمن الرحیم، سید اسماعیل بلخی هستم. امشب خوشحال هستیم که شب چله را تجلیل و برگزاری ما شبش قرار داریم که توسط ریاست محترم اطلاعات فرهنگ برگزار شد. تعداد از جوان‌ها و اصحاب رسانه اشتراک کردن. شب خیلی یادماندنی و شب خیلی خوبی برای ما بود. اشعار خیلی خوبی خوانده شد، موضوعات اسلامی و موضوعات دینی، توسعات دینی در امشب گفته شد و صورت گرفت و ما امیدوار هستیم که همیشه وقت مردم ما، جوانای ما خوشحال باشن، شاد باشن و برای همگی آرزوی موفقیت داریم. آژانس خبری پژواک، انعکاس دهنده حقایق.